تو خوشبوی نیستی. خنده کو که صبح و وقت است. آفرین بیشک تسوالا بیشک. چه خوب یک گپ گفت در این وقت صبح که خنده نکنی تا بیگار گفت خنده دیگه باز نمیاد طرفت. بخندین و از زندگیتان لذت ببرین. سلام مانده نباشین. خوش آمدین به گزارش ویژه 6 صبح ما. 6 صبح یا صبح وقت هر منطقه کابل که باشی دوست داشتنی است، مزدار است و باز در ولایات در سر زمین ها که برای صبح وقت قدم بزنی، همون هوای پاک و صاف، همون اکسیژنه که دیگه یک خز در او نیست، تنفس میکنی، عجب دیگه بالای روان آدم تاثیر خوب میکنه، کیف میکنه. اما کاروبار در ولایات کمتر، در مرکز نسبتا بیشتر. به هر حال صبح کسایی که امیال صبح وقتشان است قشنگ باشه، با انگیزه آغاز کرده باشید و در پالی از این صبح وقت هر کسی به یک امید میبره است. پدر میایه که برای اولادا یک لقمه نان ببره و اولاد میایه که برای پدر یک لقمه نان ببره، برای مادر ببره، برای خواهر ببره، برای همشیره ببره، برای بیادرهای دیگه خود ببره. اما باز یک تعداد اولادایی هست که کوچکترین خار نمیمانه که در پای مادر و پدر بخله یا همشیره یا برادر. این مطورش مزه میده که با صمیمیت و محبت آدم زندگی بکنه. کلگیر نگوییم که به ما شود، کل چیز نگوییم که به ما باید شد. به هر حال من سینمای پامیر هستم. سینمای پامیر خب میفهمیم همین سمت جنوب و غرب کابل به شار که وصل میشه به همین سینمای پامیر. نام خدا چندین عده است در سینمای پامیر. امروز همینجا هستیم صبح وقت، یاد خاطراتتان تازه شود و ببینیم که قسمت امروز با کیها است، کیها چه به گفتن دارن، کیها از کاروبار خود رضایت دارن و کیهاش گله و شکوه میکنن. میدان تا آدم تبخوش که باز کتماسه رو بخوره، باز کل روز ما هم تبخوش میباشیم. ما و شما و سینمای پامیر صبح وقت. زمان تاجیکی از بر زمان ما لهجه غزنیچی کابلی فرق داره. یک لهجه ای است که در افغانستان فکر کنم که در لوگر موقعیت داره دیگه. خب حالا نمیتونی ذره بخوریم؟ یا دیگه پیسه دستگاه بیتی؟ پیسه اگر نداشته باشم باز پیسه داریم میگه تا دو جان دته نه جان بکن است. چند خوراک کباب رفته بخیر؟ فعلا دیگه دمی گل صبح یک 5-6 خوراک رفته. 5-6 خوراک. اگر فای جهان در کف اقبال تو باشد، خواهان کسی باش که خواهان تو باشد. نه سعی کنیم که این موتر آستانه از سینمای پامیر این ارزان قیمت میره. اینمی هم گپ خوب است، نه یگان جای مسیر موتر نمی باشه، ولی باز از یگان جایی که میاین اما تو دمراه یگان سواری را میگیرن میرن. فکر کنیم که یا از سمت غرب و جنوب کابل آمدن اینا رو میرن این طرف ارزان قیمت. جور هستی؟ جان؟ جان بخیر. صبحت بخیر. خیرتیز گفت که آسمان میپالید من؟ من تو در زمین پیدا کردم. او بشکت است. همین برنامه تو هر وقت دیدنی هستم. بسیار چی از ولایت پکتیکا ولسوالی ورگون دورتره.
بیشک است بالا از راه دور آمدی کابل. حالا از راه دور اومدیم. قربان سرت. اول خیره اینمی رو باید برات بگم که تبد اسمالک سرخ اینمی کل می تیپ تا کشیده. ولی ها دیگه میخواد یه چیز شوق از ذوق است. این یک تک گفتی اگان تا شاه شدی. همین تصادفی تو رو دیدم باز دیگه هیچ احساس کردم که خیلی احساس خوشی کردم که تو رو دیدم. سربلند باشی. زبان پشتوست. زبان تاجیکی از بر زبان ما لهجه غزنیچی کابلی فرق داره. یک لهجه است که در افغانستان فکر کنم که در لوگر موقعیت داره. یک در لوگر از در افغانستان موقعیت نداره. مو لهجه ما است. حالا اصل زبان. یعنی ما میتونیم که کابلی گپ بزنیم و چی گپ بزنیم غزنیچی ولی لهجه ما را کسانی نمیتونن که گپ بزنن. کابلی گپ بزنی یا کابلی کدا؟ کابلی. دمال ما تو کابلی. آفرینش. اصلا خی زبان پشتو نیست. پشتو نیست بل تاجیک است. در پکتیا گفتی. پکتیکا. اورگون ببخشید. صبح وقت است یک ذره ما هم گنگ اول نفر هستی من هستم که از اورگون گپ میزنم. این رقم. یعنی در اورگون تاجیکای ما زندگی میکنن. بله. تاجیکا از اورگون. نجید باز به طرف غزنی میمونه دیگه. چی است؟ می 2 ساعت 1 ساعت برای غزنی میچه داره. پکتیکا خودش نزدیک است. نزدیک است. خیر ببینید. دمی اورگون فعلا چی گپ است؟ والا قراری از بخی امن امنیت است. این برنامه شما رو تعقیب میکنیم. دیگه بخی امن امنیت است. قربان سرت. همین سال گذشته در اورگون یک زلزله هم شده بود. بله سال 2022 بود. در ولسوالی گیان ولایت پکتیکا بود که رخ داد در ماه جون بود. فکر میکنم حالی دقیق نمی‌دونم. خیلی جگرخون شده بود. حالی او یک خیلی غمگین بود نه تنها برای پکتیکا برای گیان تمام مردم افغانستان غمگین بود. دیگه از طرف خداوند بود. به شک قربانت. چای صبح خوردی گمش گیره بگو. چای صبح بله خوردیم. ما بعد تو چیز میگیرم. چای صبح میگیرم دیگه چیز. خدا تو یک چای بده که در کل این پکتیکا نخورده. زنده باشه تشکر. من از تو میمینت لغ نورلوت و مربانی تو هر چیز از من نفهم. بزرگوار هستی. هر کار خدمت از بود. زنده باشه. برو با عزت باشی. بخیر باشی. برادر مرا میگن گزارش‌های 6 صبح نصف روز از برادر این از این معلوم میشه کجا صاحب از زمین تو کاکا جوانی آمد که میال خو میزنه تو کسی است که از غرب کابل آمده در موتر اینا رو میره طرف ارزان قیمت این مثل از اونمی کاکا واره تو باش که من کتمی کاکا یک دو کلمه گپ بزنم دیگر رقم نشد. صبح بخیر. صبح بخیر. صحت خوب است؟ خوب است جانک. جان جور است. شکر بندم. چند بجه صبح خستی؟ والا 6 بجه صبح خستی. 6 بجه در کار آمدیم. در کار آمدیم. گفتم همیال تو کسایی است که خو میزنم اگه میاد تو کسایی است که 4 پیره کار است. نه نیست کاروبار نیست چی کنیم دیگه. والا 3-4 پیره نرفتی تو؟ نه یک پیرم نرفتیم. نه میری؟ نه میریم. نوبت تو درست. نوبت آل کجا میری؟ بخیر ارزان قیمت. ارزان قیمت. چند تا موتر از همین لاین ارزان قیمت؟ یار یک 700 900 موتر است. 700 900 در یک هفته نوبتت میرسه یادت یک ماه؟ نه ما خواهم اینجا که لمبر نوشته کنم تو دارک نمیاد. حال در روز چند پیره میزنی باز؟ 3 پیره 4 پیره. یعنی 700 800 موتر در یک روز 3 پیره 4 پیره و یا نوبت برسه خب هم صحیح کار است که او بده. نه کار خو نیست ما دارکی توکل به خدا میریم. خب گفتی نوبت است نه؟ نوبت خواست در چی؟ نوبت در دارزا قیمت اینجا در سرای استان میکنه. اینجا دیگه هرچی که گیری تا آمد پرتو در اونجا خشت واره ببر. حالی در قطار استاد میشه دارک میره دلت است. برو مقصد یک چیزی شد. موتر از خودت است؟ نه از کاکا هستی نمیگه. موتر از خودت است کاکا؟ مال خدا. مال خدا. صحیح ماش میتی اون مادام. الان چیزی بونه دیگه میگیرم او 50 است. والا به شک نه 50 بهتره خودت کم بده پیسه. خوب است دیگه. بخیر. حالا نان میتی یا نمیتی آدم؟ نان میتیم چرا خب 2 وقت نان میتی؟ یک ذره غمش بخور که باز زیاد هم موتروانی کردن. یه شروع 4 میتم برش. خب باز یگان انرژی هم باشه. یگان من 20 روی میگیرم. بخیر باشی. چیزی گپ داری بگفتن؟ صحبت بخیر. صحت خوب است؟ بخیر هستی؟ کجا روان هستی در صبح؟ حالا برم دیگه طرف دکان میرم بخیر. آدم ناوقت نخیستی است؟
نه والا ما وقتی میکنم همین هر روز است چه پاس خود خوب خیر است باشی برو زود دکان آواز کو گناه بخش خیر باشه یک چند کد خود مصاحبه کنیم بعد از وقتا دیدیم متاگ بعد از وقتا مصاحبه کنیم اینمی علی کلگی میبینید اینمی کامرا دمی خدمت حالا چی بگم دیگه همی که وطن آباد باشه کلگی خودت دیدیم خودت واقعا یک شخصیت داریم به ما جای احترام است اینم تو یک سلامی برات دیگه چی کنیم برو بخیر یعنی میگم زود دکان آواز کنی که از کار نمانی اگر نه که تو یک ساعت مستاد چای ماست سعید خیر یک چند دقیقه قصر میکنیم مشکل نیست یک قصر کو کردم قربان سرت خب آخرین گپایی را که گفتم داشتی بگو که ما برم که حالا این اینجا کلگی منتظر است که دکان منتظرم است خب خیر باشه بیا باز دیگر روز بخیر اگر کدام چیزی به گفتن داری بازم کامرا داخل نه باز زنده باش فقط میتونم دیدیم کافی برو با عزت باشی قربان محبتت خدا کمت نکنه سینمای پامیر خوب مخزن لیلامیز همین که بیایی دیگه دو خلاصه گفت دم 50 روپه و 100 روپه دم 50 روپه و 100 روپه خوب چیزکا گیر آدم میه خب بچه میده جان جور میه بگیریم امیره یا نگیریم بگیریم دیگه ای دیگه در جانت خورده است او بچه مقصدی یک رقم صدا نمیکنه که 20 روپه 30 روپه ما 100 روپه تو خریده نمیتونم هیچ کاکا ما حالا رسیده کاکا ناوقت نامدی خیلی دیر آمدی خب من میگم خیلی کراچی از کاکا چی آوردی کاکا؟ باقلی آوردی؟ خب حالا نمیتی یک ذره بخوره؟ یا دیگه پیسه دستلاف بیتی پیسه اگر نداشته باشم باز پیسه داری چقدر باقلی آوردی؟ نه کدام بیتی باش من بنده باز کن نه او بیشک به خدا باقلی هم هر دانش نیم باش تو که ما ببین اینه بیخی چی وارسته قلاخ واره نمیدان بانی او میشه تو بگو همش که یک چشک خوب بته که بخوریم نه چی گفتی؟ باش یک نمک بین بده تو نمک هم بزن دیگه کالی خو مزدار شوه مزدار شوه خب نمک باش تو که یک ذره بس نه حالا خوب شد نه زنده خودی نمک ده ای چپک دی حالا چطور کنم من اینه میده امام خالی نه یک دیگه هم که چیز شد جور شوه یا دیگه هم برو یعنیش مگم نمک زیاد است اگر اینه بخورم باز چی میشم خرابی نشه خب خیر بگی تو یک ذره پرتو او بیدر بیار پیسه بیار اینه میره صدا کن بیار پیسه بیار او بیدر مدیر مالی شدن خواستان نیست مدیر مالی شدن خواستان نیست مرا پیسه پرتو یک در پرخ پرتو میشه در پرخ؟ ولی چقدر باقلی است؟ یک دو منکی دو کاسه هست خب 2 کاسه کلش سودا میشه باز؟ میشه در سختی در گشتاندن سودا میشه کجا را باز میگردی؟ کل شهر پاک میگردی کل شهر؟ والله بیشه حالی کجاست بچه های جوان کجاست در این سن سال کل شهر بگردی یک انرژی هست یا نه؟ نه با انرژی خلاص میشه طول کنی دیگه مجبور دیگه اینه در پر مقه میشه؟ یعنی در پر اگر زیاد میشه زیاد بود تو پیسه نه زیاد نمیشه خب؟ خیره برو این از ما 20 روپه بگی در پیدگان به خاطر دسلاف صبح است ما کمتر بیاید خیلی اینگه صحیح جان قربان سرت قربانه ما را دیگه مورا بته که این خیلی دل ما را اوکی مرجم مخری یا نه؟ مرچک پرت تو یک داره مرچم پرتو او تا بالا دمو مرچم کل سیستم جورم نکده جورم نکنی جور کده یعنی دیگه بیشک والا چقدر با نظم آدم هستی به خدا یعنی جور کده در بس نه خب
ماگ نداره. این چوبک دیگه کتازی که دست میشه دستایشان پاک نباشه. بس هم یک دانه یادیم. برو. یه نخواهی ببینید. دسترو فیتر رو گرفتم سودا میشه. میگه پوستش هم کنیم. دل خود میگه قد پاشی بخوره خوب دم میده. خب؟ آه. میگه کت پوست به میده خوبه. میده درست میکنه نه؟ خیر ببینیم. کار خدمت است. برای من کار خدمت است. نه جان خیر. قربانه که برو روز خوب باشه کلش لای سودا شوه. خوش باشی. قربان سرت. ما بیادری را بگی دموتر بان که باز بخوریم. بگی بخیر. پرت چای پرت که ما چای نخوردیم. چای تالی برات انداختیم. سه پیر انداختیم. نخواد دقیقه دوستم داشته باشه. داریم. بورا من انداخته؟ نه چارتم برا چرا بورا ننداختی؟ گفت نمیخوره بوره. چای تر کم در جیبت میگردونی؟ ایدالی سرک بانیم لقب شو. بورا را تو در جیب خود میگردونم مثل پیسه واره. خب نان میخوری بیارم برا قربان سرت. چای صبح چند بجه میخوری در سینمای پامی؟ علمی وقت اینمی وقت؟ چند بجه؟ 7 بجه است 7:30 بجه است در چای صبح بود چی میخوری ایره بگو. فرق نمیکنه نان چای پنیرک چیز هر چی برابر شد نگام تا میگن که همین کراچی‌ها کل چای خالی میخوره. او تو رام نیست او بدر. بگو می هست لگه بگو من بفهم. اون نظر خود انسان است صدر پنون خوره میته خلیفه اون امور هر چی که خوردی میخوری خب نان خوره را صدر پا میده. صدم میته 1.5 میته بعضی خلیفه 1.5 میته بعضی خلیفه صدر خب بازی صدر پر خب فرق میکنه دیگه. فرق رقم میکنه. تا صدر پا میته رقم تا 1.5. این چه رقم تقسیم میکنی در چای صبح در نان چاش؟ در چای صبح یک 20 روپیش چیز میری یک دانه نان میری یک ترمز چای میخوری 40 روپیه چاشت هم 60 روپیش میمونه یک برین میزنی از هتل 46 صد. بعضی وقتا 100 بالا میری یک 2 ترمز چای فهمیدی یا زیادتر میخوری یگان میمان که داشته سه باشی. دانه 120 روپیه. میمان که باشه سر بالای چشم سه دانه 120 روپیه. خوب است که صدر پرام میده. خوب است کراچی ها کلش اجاره ای است. کلش کمیشن است کمیشن. 1100 1100 این از تجاره است. باز بر شما میته کار میکنین نه 1000 افغانی که سودا کردین باز 1.5 از شما میشه. چند فیصد میشه؟ 15 فیصد؟ در صدر با 15 روپیه در صدر همون 15 فیصد 15 روپیه دیگه 15 روپیه در 1000 1.5 باز اگه 2000 شد 300 هرچی بالا سودا شد ما فایده خودت است مشکل اینجاست که سودا نیست ولی حالا گپ بیست هم 1000 هم شاید به سختی والا به سختی حالا مزه هم ویلا فروشی سینمای پامیر مانده یا نه والا دلیل چی؟ نمیمونه ستای 9:30 بجه باش تا یک شارواله شارواله میدم نگه نباشین؟ نباشه حالا خیلی کجا برین؟ حالا دیگه میگه مربوطی ما نمیشه سراغ علاج دم آخر گپا که میرسیم باز ایران میمونیم چی بگیم نه؟ حالا اینو از سر کراچی گرفتیم این چند است؟ نمیره به این بچه خوش کردم یک پیسه ندید 50 روپیه از من نیست دیگه 50 روپیه است؟ بیادر امیره بگی پیسه شام بته باز دموتر با بیا ما امیره بگی بته بچه صحیح سانه برای پیسه شا برای لالا بته که یادت نره کال ما گراو نمونه برو باشه نه صدقه سر به خدا اشتیاقتان خوب در کارتان برکت وقتم زندگی همی از دیگه آدم باید زحمت تلخ شیرین است تلخ و شیرین ما کمتان نکنه ما میره مزاحم نمیشم قربانه کرد یا بوره را رقم در جیبت نگردم بخیر باش
اون طرف سعی که اول صحبت بخیر. آخر صبح شما بخیر. صحتت خوب است؟ قربان سلامت باشی. جانک جور است؟ الحمدلله. ایشانی 12 است؟ الحمدلله. دلت جمع است؟ 100%. یک تشویش نیست؟ تشویش که زیاد است. اما نمیکنم. نمیکنه. ای قربان. تشویش زندگی خیلی قصد که چه وقتی خلاص نمیشه تمامی نداره. در سری تشویش که در جان ما شما. میگه تا دو جان دتن جان بکن است. 100% ما شکر افغانستان که هستیم که تولد میشیم دمی غم هستیم. نه که من دست چپ راست میشنیم دم غم هستیم. همین هم از میگه روزگار نامناسب همچی زهر قاتل است. شخص مفلس هرچی گوید پیش مردم باطل است. مفلسی سرمایه دیوانگی است. همینطور است نه؟ یه چیز همین یک چیزی که در بغلت بود تو گپکت میچلا. تو گپکت میچلا که دوست دارن. 100%. کم بغل کشیدی باز چی میگن؟ بیاگ آمدی باز در خدمت. جان هستی. حفیظ جان. وقتی کم بغل باشی و چی میگن؟ حفیظ. آفرین جانش هیچ درک نداره. جانش درک نیست. جانش کس پیسیت است. همونطور است. اما یک کس بود او همیشه میگم همین زندگی همین 100 سال اولش بسیار سخت است. به خاطر که میمیری شکر که دیگه برو که ما را بردی بیخی یک رقم. خب این طرف هم یک رقم این دکانایی که تا خود از اما بروج سینمای پامیر که از روی از اونمون مردم سینمای پامیر را میشناسن. این طرف هم دکانک ها هست. صبح بخیر. خوب هستی؟ بخیر است. صحتت خوب است؟ شکر. چیز دایی برجی؟ هتل قوطی و چیزاست. هتل قوطی و چیزا؟ نصف شب خیستی چرا که؟ نه صبحکی آمده. صبحکی آمدی؟ کار توی نمی هستی؟ این فقط بوتل جمع کردن. از یک طرف آدم شهر و بازار را پاک میکنی آفرینی یک فایدهش. دیگه فایدهش به خودت؟ به خودم. دیگه فایدهش که پیسه کم. پیسه میشه؟ یک چیز دگیرت نه؟ شکر. ولی کیلوگکی سیر است پاو است چرا خمه؟ کیلوگکی است. کیلوگکی؟ چقدر بوتل جمع کنی که یک کیلو شوی خب بسیار سبک است. نمیشه روز یک 7 کیلو 6 کیلو جمع میکنم. کیلو چند روپا سودا میکنی؟ 26 روپا. 26 روپا؟ خب امی 25 روپایی که بگیریش 7 2 14 7 5 35 خب یک 200 میشه. 200 یک نیم ساعت میشه روزانه. بیشتر است. مکتب میری؟ نه مکتب نمیرم. چرا؟ مکتب در مزار میرفتم دیگه نمیرم. از مزار کابل آمدی؟ چقدر وقت میشه کابل؟ یک 5 ماه میشه. 5 ماه میشه؟ مکتب اعلا کردی؟ مکتب خود سی پارچه نشد نباشه میخواندم. حالا خود سی پارچه بگو خوب سخت نیست. تذکره کار داشت تذکره هم نداشتیم. تو تذکره نداری؟ نه. چرا نداری تذکره؟ میگیرم بخیر دم چند روز. آدم به تذکره میگن باز که آدم تذکره نداشت. میگن دیگه مردم ما هم رفتیم میگه کم خورد است یاری. من نفهمیدم چطور مثلا خوردستی یه خو به این به سن سال رب داره؟ همین او که تولدم میشه نه؟ باز تذکره بدون عکس تا باز چهرهش اما تو چی میگن برویت ظاهری با سنش تشخیص شود. خدا کنم مثلا گفته باشم تو یک چیز نیست شاهزاده باید تو تذکره بگیری قربان. خب میگیرم خب پیسه صحیح بدست. پیسه صحیح بدست؟ با تذکره گرفتن اونقدر پیسه صحیح کار نیست. کار است تو نه 700 روپا پیسه کار است. نه 700 شده. اگه من خبر نداشته باشم چند شده بچه؟ 700 شده. خب شماره خدا برات میدم. خب هر وقت تذکره گرفتی برو کارایش خلاص کو. روزی که میرفتی اما ورق شب اما بیار. ما پیسه شمیتم برو تذکره بگیر. تذکره خو میگیرم با زمستان شب میریم بخیر مزار. پس میرین اونجا؟ باجا میرم مکتب پس شروع میکنم. حال تذکره رو باید از اینجا بگیری یا از اونجا؟ از اینجا بگیر. همین کارش خلاص بکو. کسی از فامیل تا نه از پدر بیاره؟ پدر دارم کلی خدا شکر. آفرین نام خدا. اینی گپارا میفهمی شکر بکش که پدرت زنده است. همین کارا بکو بیا باز پیسه تذکره تمام. صحیح است؟ اونو برو کنو بچت
یک کاغذ دیگه اونجا اون بچه کمره راستش است شماره من برات میته صحیح است حال چی خدمتی تا کنم خیر ببین خدمت کار نیست برو تو شماره مرا بگی باز است این هوا بیدر این قدر جنجال ده این سن سال خدا انچارا پرده مرا کدام چیز نماندی بخوریم هست کل چیز است کباب آبلی پلاو کل چیز است کل چیز است صبحتان بخیر صبح بخیر. خیرتی جان کجا چقدر خوب سرحال هستی بخیر هستین جان کجا کباب. گل صبح است که تر تازه است در تازه هستی جان نه چند خوراک کباب رفته بخیر فعلا دیگه دمی گل صبح یک 5 6 خوراک رفته دیگه 5 6 خوراک ولی نیچه او بداره اگان تو تا چربی روغن پرت کن نفر از 20 متری کش کنه والا کار میتونی از چربو که فهمیدم این چوب خوب است دود میکنه دائمی دیگه چربو یک 5 نقص میسوزه دیگه آره در 5 دقیقه 5 خوراک سودا کنی نفر کش کنه خوب والا این گپ شما این عمل من که ما مثلا اونجا باشم که بوش برسد خودم میرسونم بله یاد دیگه اونم بوی کباب بود دماغ خود مجبور است که یک خوراک کباب این خو ما با فایده گفتم نگو اجان خیلی میاد جان نمی هتل می کسی که پکا میکنه اون زیاد پیسه میده یا اوسو کسی که در سیخ کباب میزنه باز دیگه گپا را جور میکنه یا آشپز است کدامش پیسه خوب فعلا که ماش خوبه میگیرم یا آشپز میگیره بعد از باز کباب میگیره پیسه کتر آشپز پیسه کلان آشپز میگیره هم شکم میپروره هم شکم میکنه هم غم جیب میکنه هم غم جیب باز کسی که پکا میکنه خودت او دیگه باز کورن نشین است یک 400 ماش دارن 400 جان باز چند بجه تا چند بجه میری از صبح 6 بجه تا 7 و نیم بجه شب هستیم صحیح سگه دیگه وقت میری وقت میریم دیگه خانم دو وقت مردم خانه کباب میری دو وقت میتیم سلامت دیگه یگان تا 2 بجه و 3 بجه و 4 بجه خو هر که وقت گشنه شد جان یگان تا میایم توسانه یگان چیز میخواد طرفای دیگر بازگم تا میره باز یک چیز است خب همین کباب هر رقم که اخته کنن اون وقت اگر مرامت نمیشه یعنی کسی که پکا میکنه میگه والا همین کباب پس از یا هیچ خام مونیم یک بغلش خام است یک بغلش پخته کل گناه سر از همین کباب بسیار بخیر دوستار شوشتی برو کدام کباب فرمایش دیدی چه اینجا مالا رو کشیدیم ای بابا ما گفتم کباب فرمایش دیدی جان خان سلام علیکم صبح خیر بادار خوب هستی صد داری قربانم جان سلام او بدر چند بجه است که تو آمدی چرا وقت نامدی اینا رو خواهد گفته چی نه بچه خاله جان وقتم که بیایم کجا شاروله میمونم حدیث شاروله ما بخی گریزا او بدر حالا خود دکان داری قربانت شم نه خود جگر من خون میشه به خاطر دیگر شما آفرین دل مختصرشان میسه قربان آدمای با احساس ما که وقتم بیایم به ما مشکل نیست که دای روزم بیایم مشکل اما دل ما سر دیگر شما بیچاره میسه خیلی همین اصل سر حساب در چی است یک لیلامی در اونجا است یک لیلامی در اینجا است یا مسئله بود و بارشان که نهایت چی رقم است دیگه ما خود ما شاگرد هستیم افی جان خب دیگه او که استاد ما گپ میزنن دیگه اینجا اول هتل بود شاید اینجا کلش لیلامی جور شد همین دکانا کلش لیلامی شود یعنی در لیلامی خوب است که فایده 4 تا وطندار بیکار ما که میگه ای خیر بینی یا میگم بلکا گاز لالافیز دیگه می کسایی که در مرجاس حالا فعلا پیسه و چیز ندارن اینا خیلی برشون خوبش خورده ما هم کوشش میکنیم که به خدمت مردم باشیم ارزان یک دانه یک چند است یک تا یک 100 روپیه 100 روپیه یعنی دوی سه شایم برشون کسایی که نداشته باشه باور کنید 50 روپیه سر پیسهشون میدیم به خاطر که ما بیچاره هستن از خاطر که در مرز هستن. نباشن تا جایی که حدث ما بای برشون میکنیم قربان چون سر خودمون مسافری دیر کردیم یعنی ما ترس نمیگه یک کار را کنی که از دل دیگاه بیایی باز اونو تو اصل گپ اگر خواهی جهان در کف اقبال تو باشد خواهان کسی باش که خواهان تو باشد قربان شما خدا کمند نکنه قربان احساس تا که مثل تو هر کسی نمی احساس داشته باشه دیگه ما چرا لاغر باشه تو خیلی چاق نمیشه مدرسه از مردم شه وقت خوش قربان سر چای خدا دیدم با عزت باشی چای نخوردی تو نه دیگه در گل صبح کای چای نماز که میخونیم چت فکر کار هستی حالا تا 5 ساله ما شما تا 7 ساله کل از چت پیاز کچالو خیر تا کل چت میدونه که چی کنیم چی نکنیم اینا میخ ما رو خراب کرده گفتی شاگرد هستم پیسه خوب میتم خوبه خدا رو شکر در حالت شکر میکنم برو مقصدم یک چیز کاکای مسنه استادم مسنه شاگردی بیادری برو کم رفیقانه کس میشه خیر دوی تشویش نیست بخیر باشی این رستم شاید گفت کلش لیلامی شود سلام علیکم صبح خیر خوب هستی خوب هستین همون طرف میریم خیرتی صاحب بریم همون تا قدم زده ما همون طرف میریم چی گپاست خوب هستین همه خوب است طرف وظیفه میریم از وظیفه رفتیم حاضری رو زدیم حالا میرم طرف کار
خب آذری در یک جای است سایه کار ده بگه همونطوره؟ بله. من دلم بود بگویم که حالا اوج آذری رفتی امضا کردی حالا خانه میری نه میریم طرف سایه کار میره. قربان سرتان خوشحال شدم از دیدن حالا ما خوشحال شدم. امر خدمتی هست همگی میبینم شکر الحمدلله. امر خدمتی برای ما هست تشکر. برای عزت باشید بسیار تشکر با مان خدا پیاده رو بسیار زیاد فرصتی است اما یک چند دقیقه پس آن دیگه بازارها شروع میشه منتها لباس های دست دو است اینجا یک چیزی را که ما دیدم دو بالا تصویر معلوم میشه همین بلند منزل اینی 3 منزله بگویم یا 4 منزله بگویم این تعمیرهای سابقه است که از سابق در سینمای پامیر همینجا هست من یک نظر دارم نمید. یا همین جور شوه مقبول شوه رنگ روغن شوه برای 1-4 نفر بتن یا مثلا برای کسایی که اجاره ای کار میکنن در این سرک هستن کراچی خود ماندن 1-4 پگک پیدا میکنن و دیگه اینی دکانایی که اینجا مانده شده اینجا هم فرصت شوه بتن همینجا با یک پول ناچیز اگر امکان داشته باشه دکان داشته باشه همینجا کارو بار کنن چطور بچه از اینکه به این شکل باقی بانه کمی نمار هم خراب کرده هم سینمای پامیر مقبول شد و هم به 4 تا وطندار ما یک زمینه کار مساعد شد انت یک نظر سلام علیکم سلام شما خوب است بخیر است بخیر است. سلامت است به اجازه مهربانی انت یک نظر داشتم خدا کنم نظر ما صحیح بوده باشه و دیگه ای که در این راسته بسیار چیزای خوب هم پیدا میشه مثلا پرده جالی لباس خوبیش نسبت به دیگه جایی که بسیار ارزان در قدر لباس حتما یک تا خوش آدم نمیه یک تا که پیدا کرده میتونی خوبی دیگه لباسایی هست که نخی است کیفیت خوب داره نسبت به اونو مالایی که مثلا فرمایش داده میشه به کیفیت میباشه اینا هم یک مقدار ارزان و هم کیفیت بسیار زیاد خوب داره چرا سینمای پامیره قدر خوش میکنن خانم‌ها که همیشه در 1000 روپیه 100 تا چیزا میخرن اما اگر در مغازه بودی در 1000 روپیه شاید یک دانه را نتونی خرید این فرقش این مخص اینجا را ما پاشی کردن این صفا سطره بیاین که ما شما تو قدم زده بریم سلام علیکم سرت خوبه جان جور از بخیر خیر تو یک رقم شانه کدی گرنگ میری ما گفتم کدام قابلی را آوردی کدام کرایی را آوردی قابلی خالی تر نیست بکی چیز لوبیا نخود تخم جگر کیما هر چیز تر کجاستی بیادر که ما چشم داد کتا کوچا دمی کوچه زیاد پیشه یا در دمه نه دم اول دکان دویم دکان در چند روپا آدم سیر میکنه هر چی قسم میخوره هر چقدر که میخوری 50 روپا 40 روپا 70 روپا هر چیز هست هر چیز خود تازه 2 بجه میشه از ما شکر ختم میشه الحمدلله نمیمانه یعنی نه یک بوری برنجم پخته میکنیم شکر اوه چند نفر خیلی کار میکنه کد شما 7 نفر 7 نفر روزانه ماش میده روزانه 300 400 و 300 یعنی تنها 2000 بر ازوا میده شکر کار میشه همین رقم شاگردان پیدا میشه یک هم تو میگه کار نیست خو میزن چرا نیست شکر است کار بکنه هر جای کار است نمیکنه یک جای نیست خیلی کار میکنه هر جای کار میشه ساعت که تیره شکر الحمدلله خیلی خالیایش جمع کردی خالی جمع کردی چای میخوری بیا تیار است قربان سرت برو بخیر باشی ان شاء الله باشه که وقت بود باز میایم که شکم ما سیر شود 1000 دفعه بیا برو بخیر باشی فرصت ما تمام است
چند تا تغییر بسیار کلان آمده در سینمای پامیر، اما چون فرصتی گزارش ما تمام است باز انشاءالله ما شما هستیم. کمی او کاستی و بزرگواریتان ببخشیم. من تا از گزارش های 6 صبح همیشه برای ما یگان چیز میگیریم، تجربه میشه. کیها با یک چی رقم صبحشان آغاز میکنن، با یک امکانات بسیار کم، با یک گلاس چای، با یک تره، با یک خشک، با یک چیز بسم الله گفتد، با یک دنیا امید که تا آخر روز من یک گلاس چای نانک خوردم، ما باید اینو خیلی دیگه استفاده کنم. کلگی دیگه دینمی کش و گیر است. اما این که از طرف پروردگارم یک روپای و 2 روپای عالمشه اون پس شدنی نیست. تا فردا و یک بخش دیگه از کار. خداحافظ.